زندگی ائمه علیهم السلام رو که 250 سال طول کشیده زندگی یک انسان به حساب بیارید. یک انسان 250 ساله از هم جدا نیستن، کلهم نور واحد. امیرالمومنین از ذی‌حجه سال 35 تا ماه رمضان سال 40 کارهای بزرگی را انجام داد که اگر این شمشیر غدر و خیانت نمی بود باز دنیای اسلام شاید تا قرنها بیمه می شد. امیرالمومنین در این مدت نشون داد که اصول اسلامی و ارزش‌های اسلامی که در دوران کوچکی جامعه اسلامی به وجود آمده بود در دوران رفاه و پیشرفت و توسعه مادی جامعه اسلامی هم همون اصول قابل پیاده شدن است. خب 25 سال حالا گذشته است از اون روزی که پیغمبر از دنیا رفت. در این 25 سال وسعت کشور اسلامی صدها برابر شده. یعنی اون روزی که امیرالمومنین به حکومت رسید از آسیای میانه تا شمال آفریقا یعنی مصر در حیطه قدرت حکومت اسلام. اینجا ممکن بود تاریخ اینجور قضاوت کنه که خب اصول اسلامی و ارزش‌های نبوی بله خوب بود، اما در همون دوره مدینه بعد از آنی که جامعه اسلامی بزرگ شد، با تمدن‌های گوناگون آمیخته شد، از ایران، از روم فرهنگ‌ها و تمدن‌های مختلف وارد زندگی مردم شدند، ملت‌های گوناگون همه زیر چتر جامعه اسلامی قرار گرفتن، دیگه اون اصول کافی نیست، نمی‌توانه اونها دیگه کشور را اداره کنه. امیرالمومنین در این 5 سال با عمل خود، با سیره و شیوه حکومت خود نشون داد که نه، همون اصول درخشان صدر نبوت، همون توحید، همون عدل، همون انصاف و مساوات، همون برابری بین انسانها در همون دوران اقتدار هم با یک خلیفه مقتدری مثل امیرالمومنین قابل اجراست. این رو در عمل نشان داد. امیرالمومنین نشان داد که اگر حاکم اسلامی و مدیران جامعه و مدیران مسلمان اعتقاد راسخ داشته باشند، در دوران گسترش منطقه حکومت اسلامی و پدید آمدن شرایط گوناگون زندگی و شرایط جدید زندگی همون اصول رو میتوانند باز هم اجرا کنن، عملیاتی کنن، مردم رو از اون بهره مند کنن.